Word 2016 Citations and Bibliography Group. در Citations و Bibliography ما شما بعض اوقات ضرورت میشه در پاراگراف یا داکیومنتی که داریم در آخر یگان پاراگراف ها و یا یگان جای خالی اسم نویسنده، جورنال، نام وبسایت، کیس و غیره سایتیشن ها را اد کنیم که اینا را سایتیشنز میگن. قسمت کتاب در مثال اینی هدینگ تری را یک معلومات میخوایم بتون در اینجا یک سایتیشن اد میکنم که یا یک رفرنس میتون برش با یک کتاب. پس میایم در انسرت سایتیشنز و از اینجا یک نیو سورس انتخاب میکنیم، از یک سورس نواد میکنیم برش. خب این کدام سایتیشن یا از کدام سورس استفاده کنم؟ مثلا آرت داریم، ساوند ریکاردینگ، پرفورمنس، فیلم است، پیتنت است، کیس است، میسلانیوس یعنی مختلف، جورنال آرتیکل است، آرتیکل این پریودیکل است، کانفرنس پروسیدینگ، ریپورت. باید بگم یک رفرنس میتیم با کتاب. نویسنده کتاب برش میگیم که قسمت پاراگراف نویسنده کتابش از احمد. میتونین ادیت کنین لاست نیم و فرست نیم و میدل نیم و غیره چیزای شد کنین. کاربرد آتور و یا آتور اصلیش از کاربرد که شامل یک شرکت یک چیز میشه. تایتلش هست مثلا مستر یا تایتل کتاب نوشته میکنیم بوک تایتل، ایر سالش نوشته میکنیم سال 2005 تا مثال. سیتیش از کابل، پابلشرش هست مثلا و ادیشنش هست ادیشن 2. هر دیتیلز خواسته باشه نوشته کرده میتونید و یا دیتیلز زیادتر شامل بیبلیوگرافی فیلدز و فیلدهای زیادتر که ولایت و غیره چیزهای از اتور و همچنین کتاب اینا رو نوشته کرده میتونید. و این نامش مانده مثلا تگ نیمش احمد 05 احمد و سالش نوشته کرده. شما اینو میتونید چنج کنین احمد 2005 و لنگویج هم چنج کرده میتونید. خب یک دانه سورس یا یک دانه سایتیشن جور کردیم و تا آخر از این قسمت ادش میکنیم. اوکی انتخاب میکنین اد میشه. وقتی بالای از کلیک میکنین به شکل یک فیلد که ما شما دستا بنزارد از کویک پارتس فیلد اد میکردیم مثل یک فیلد اد شده. باز هم میایم تا مثال اگر خواسته باشین تغییرات برین دیجا کلیک میکنین ادیت سایتیشن میتونین دیجا یک صفحه اد کنین که همین کتاب تعداد صفحاتش هست مثلا 344 دانه. اوکی انتخاب میکنین پیج 344 و یا میگن در مثال در صفحه چندمش هست همین قسمت یا پاراگراف را که یک سایتیشن اد کردن یک رفرنس اد کردن میگن در صفحه 234 هست. اوکی و اینجا 234 نوشته میشه و یا میتونین همین تایتل و سال اینایش اینجا سر پرس کنین اوکی را انتخاب کردن تا هایت شه بر فعلا. مثلا آتورش هم میخوایم هایت کنین احمد فقط پیج 234 نشان میده و یا ما اینا رو میمونم تمام شد اینجا برام نشان میده. یا بالای ادیت سورس کلیک میکنین پس میتونیم به نمی استناد و یگان چیزا را تغییر بدین. مثلا اینجا من 2005 2007 میگم تغییر بکنم. خب میخواین اپدیت کنین لسته برای و یا غیر از اینکه از این قسمت ادیت کرده میتونین به منیج سورس و در این قسمت امی آتور یا احمد را که جور کردین در ماستر لیست میتونین ادیت کنین. ادیت میکنیم میره مثلا سالش پس چینج میکنیم به 2006 و پابلشرش هم نوشته میکنیم تا مثال PUB. اوکی تغییرات را آوردین و حالا میخوایم در لیست اپدیت شه کلوز. حالا میتونیم بیایم چون سالش اپدیت کردیم دیگه تغییر نامده پس از این لیست ای را یک بار اپدیت میکنیم. اپدیت سایتیشن اند بیبلیوگرافی. فکر کنم اینجا تغییر نخورد. اپدیت اوکی یس کلوز. خب بنال تغییر خورد و از این قسمت اگری باکس خواسته باشین پس به تکست نورمال چینج شود. فعلا فیلد وارس و سایتیشن هست پس این میگیم کانورت سایتیشن تو نورمال تکست. حالا نورمال تکست هست دیگه بس به شکل بیبلیوگرافی نیست. در معنی سورسش میایم دیگه بالای از اون کار رو اگه تام کنیم دیگه چه تغییرات و یا اگر بیایم در معنی سورسز و این را ادیت کنیم مثلا این را پس جور کنیم 2005 یا اپدیت دیگه تغییرات نمیه و این میتونیم پس به شکل فیلد که بود پس به شکل فیلد چنج کنیم. و یا ما در این قسمت بالوی هیدر 2 یک سایتیشن اد میکنم و میم در انسرت سایتیشن
میتونین این سایتیشن کات کردیم از همین باز هم استفاده کنیم و یا من در ریزرچ سایتیشن یک نیو سورس اد میکنیم. این باری را میگیم هدر دو. طور مثال یک وبسایت برش سایتیشن یا سورس یا رفرنس میدیم. آتور از این وبسایت میتونین نوشته کنیم، مثلا آتور از این وبسایت از www.wikipedia.org یا ماشین نوشته میکنیم ویکیپیدیا. name of the web page ویکیپیدیا. ایرش از مثلا 2004 هر سال نوشته میکنیم. ایر اکسس 2005 مند اکسس دی اکسس دی URLش نوشته میکنیم www.wikipedia.org. میتونیم معلومات زیادتر دیگه درج کنین، نامش هم چنج کنین، ویکی 2004 یا هر چیز نوشته میکنین. یک سایتیشن وبسایت اد کردیم، معلوماتشو درج کردیم، اوکی، و سایتیشن دیگه اد میشه. میتونیم برای هم ادیت سایتیشن و ادیت سورس یگان تغییرات دیگه بیاریم. و یا هم میتونیم طور مثال یک پلیس هولدر خودم اولاد کنیم، میایم در انسرت سایتیشن و به واسه نیو سورس یک پلیس هولدر اد میکنیم. نام پلیس هولدر رو میمونیم طور مثال ژورنال، به نام ژورنال. حالی را کلیک کرده میتونیم ادیت سورس کنیم. در ادیت سورس میایم را انتخاب میکنیم، میرا میگیم ژورنال آرتیکل یا یک چیز دیگه است. اگر کدام دیفرنت باشه که دیگه شامل نیست مثل نیوز انتخاب میکنیم و آتورش هم میگیم ژورنال آرتیکلش است. مثال جمشید، تایتلش از اینی چیز، سالش از اینی چیز، پیجز از این قدر، ولیوم و غیره. نامشون ژورنال اینجا اد شد. و چیز دیگری که در این قسمت است استایلایش هم میتونیم از این چینج کنیم. این استایلای را که یا نوع نمایش از این سایتیشن ها را که میبینین اینا استاندارد حافظ نیستن. اینا استاندارد مثلا از شیکاگو GB7 و یا هاروارد، اینجا IEEE Institute of Engineering Electrical Enterprise یا Interchange و از یگان کمپانی شرکت و یا دوایر آفیشال یا رسمی است. مثلا یک نوع نمایش انتخاب میکنین به این شکل، یک نوع نمایش APA را انتخاب میکنین به این شکل نشان میده. یک نوع نمایش طور مثال IEEE را میگیرین که نیم یا تایتل ها را از بین میبره. هر استایل یک نوع نمایش خاص خود داره و نظر به ای که کدام ضرورت است در کجا امور استفاده میکنیم. و هم اگر خواسته باشیم میایم در منو سورسز و همون سورس های را که اد کردیم، دو دانش ماستر لیست است و یک دانش که ما شما ژورنال اد کردیم ماستر لیست نیست، اما میتونین رو یک کپی کنید و هر کدام چه خواسته باشین ادیت کرده میتونیم و تغییرات آورده میتونیم. اینجا دو دانه لیست جور کردیم و سورت بای تگ، سورت بای نیم، سورت بای تایتل سورت کرده میتونیم. اگر تعداد زیاد باشه اینجا سرچ کرده میتونید. در مثال میخوایم بوک تایتل سرچ کنیم، برای ما سرچ میکنه. حالا ما میخوایم در مثال در آخر صفحه یا در اول صفحه، در وسط صفحه، در هر جای باشه، ما همین بیبلیوگرافی را در اینجا اد میکنم به شکل کانتنت، به شکل تیبل. همین سایتیشن هایی را که جور کردیم 3 دانه 4 دانه اینا را اد میکنم. حالا در بیبلیوگرافی از کتابش استفاده میکنیم، مثلا بیبلیوگرافی رفرنسز و ورک سایت. من میخوایم به شکل رفرنس ادشون کنم. احمد جمشید ویکیپدیا تمام معلومات شد. اینجا میتونیم کلیک کرده پس نوشه مثلا به شکل بیبلیوگرافی اد شد، به شکل ورک سایت اد شد. اپدیت اگر کدام تغییرات بیاریم در این صفحه، مثلا ماین سورسز احمد بوک تایتل یک بار ادیت میکنیم. بعد اینجا نام احمد یک چیز دیگه اد میکنیم، احمدی. یس کلوز. میایم در تیبل. اینجا اگر اپدیت نشده بود اپدیت سایتیشن کلیک میکنیم و اون تغییرات رو که آورده در اینجا هم اپدیتش بر خود میگیره. هر کدام چه خواسته باشین میتونین شما در این قسمت انتخاب کنید. و اگر این بیبلیوگرافی را فعلا به شکل فیلد یا تیبل اد شده، پس میتونین به شکل استاتیک تکست اگر چینجش کنین. به شکل استاتیک تکست که داخل دیتای ما اینا فکر کنم از اینجا میتونیم استاتیک تکست چینج کنیم.
ما همینجا فیلتر کرده میتونیم که کدامایش نشان بده. در فیلتر لنگویج مثلا پرژن نشان بده، که پرژن پشتوی چیز نداریم، فقط انگلیش است. با این شکل تیبل آف کانتنتش اد کرده میتونیم. پس اینجا کلیک کرده میتونین دیلیت بزنین در کیبورد و بیبلیوگرافی ما از اینجا